با سلام مجدد و همه شما دوستان عزیز کانال طبیب الاطباء. دوستان عزیز، امروز میخوام در مورد قرص های اورژانسی برای شما توضیحاتی رو ارائه بدیم. قرص های ضد بارداری که امیدوارم مورد استفاده شما عزیزان قرار بگیره. و اما قرص های اورژانسی، فهرست مطالبمون به این شکل است که خدمتتون عرض کنم توی این ویدیو. در مورد قرص اورژانسی چیست، عملکرد قرص اورژانسی، روش‌های مصرف قرص اورژانسی، قرص لوونورژسترول، قرص یولیپریستال و قرص‌های LD و HD، عوارض قرص اورژانسی، عوارض قرص اورژانسی برای مردان، تداخلات دارویی قرص اورژانسی، چه کسانی نباید از قرص اورژانسی استفاده کنند و پاسخ به برخی سوالات متداول شما عزیزان. اما قرص اورژانسی چیست؟ قرص اورژانسی ضد بارداری یک نوع روش پیشگیری از بارداری اضطراری است که باید حداکثر تا 5 روز بعد از رابطه جنسی محافظت نشده مصرف شود. این قرص با تأثیر روی هورمون‌های زنانه فرایند تخمک گذاری و لقاح اسپرم با تخمک را با مشکل روبرو می‌کند و از این طریق مانع بارداری می‌شود. هرچقدر فاصله مصرف قرص با رابطه جنسی کمتر باشد، اثر بخشی آن بیشتر خواهد بود. اگرچه مصرف این قرص در اکثر مواقع مؤثر است، اما هرگز نباید به عنوان یک روش پیشگیری از بارداری دائمی استفاده شود. عملکرد قرص اورژانسی: قرص ضد بارداری اضطراری تخمک گذاری توسط تخمدان را متوقف می‌کند یا به تأخیر می‌اندازد. علاوه بر این می‌تواند جلوی لقاح اسپرم با تخمکی که از قبل آزاد شده است را بگیرد. اما اگر اسپرم تخمک را بارور کرده باشد، قرص دیگر مؤثر نخواهد بود. اگر فراموش نکنید که قرص‌های اورژانسی فقط مانع بارداری می‌شوند، اما نمی‌توانند از شما در برابر عفونت‌های مقاربتی محافظت کنند. روش مصرف قرص اورژانسی: قرص ضد بارداری اورژانسی انواع مختلفی دارد که در ادامه می‌توانید با روش مصرف تعدادی از آنها که رایج‌تر هستند آشنا شوید. 1. لوونورژسترول یا تنسی، یک نوع قرص هورمونی است که از بروز بارداری بعد از رابطه جنسی محافظت نشده جلوگیری می‌کند. این دارو که پرمصرف‌ترین قرص ضد بارداری اضطراری محسوب می‌شود، توسط سازمان غذا و داروی آمریکا FDA تایید شده است. قرص لوونورژسترول برخلاف سایر قرص‌ها حاوی پروژستین است و به 2 روش عمل می‌کند. به عبارت دیگر، هم از آزاد شدن تخمک جلوگیری می‌کند و هم جلوی ورود تخمک بارور شده را به رحم می‌گیرد. تحقیقات نشان می‌دهد که قرص‌های حاوی پروژستین در مقایسه با سایر داروها عوارض جانبی کمتری دارند. مصرف این قرص احتمال بارداری را 75 تا 98% کاهش می‌دهد. نکته مهمی که باید بدانید این است که قرص لوونورژسترول یا قرص تنسی 1.5 به احتمال زیاد در افرادی که اضافه وزن دارند مؤثر نیست. از انواع قرص لوونور که در داروخانه‌ها یافت می‌شوند، می‌توان به قرص تک دوز، قرص تنسی 1.5 و قرص اورژانسی دوتایی، قرص تنسی 75 صدم اشاره کرد. در صورت استفاده از قرص دوتایی، باید حدود 12 ساعت بعد از مصرف دوز اول، دوز دوم را بخورید. این دارو را تا حد اکثر 72 ساعت بعد از رابطه جنسی محافظت نشده تهیه کنید و طبق دستورالعمل بخورید. اگر حساس هستید یا تجربه حالت تهوع دارید، بهتر است نیم ساعت قبل از مصرف از قرص ضد تهوع استفاده کنید و قرص را همراه با غذا بخورید. در صورتی که بعد از مصرف قرص دچار عوارض مثل خونریزی غیرعادی یا درد شدید شدید، نزد متخصص زنان بروید. 2. قرص
یولی پریستال که با نام الا و الاوان هم شناخته می شود. نوع دیگری از قرص ضد بارداری اضطراری است که با نسخه پزشک در دسترس است. این قرص هورمونی و از تشکیل جنین در بدن جلوگیری می کند. طریقه مصرف قرص اورژانسی یولی پریستال به این صورت است که باید آن را به صورت تک دوز تا 120 ساعت پس از رابطه جنسی مصرف کنید. 3. قرص‌های LD و HD. قرص‌های LD و HD انواع دیگری از قرص اورژانسی هستند که اثرات ضعیف‌تری نسبت به سایر داروها دارند و به همین دلیل باید حداقل 2 عدد در هر نوبت مصرف شوند. معمولاً توصیه می شود 4 عدد قرص LD را بلافاصله بعد از رابطه جنسی مصرف کنید و 4 عدد دیگر را هم با فاصله 12 ساعت بعد از آن بخورید. قرص HD باید بلافاصله بعد از رابطه جنسی به میزان 2 عدد و 12 ساعت بعد هم 2 عدد دیگر مصرف شود. عوارض قرص اورژانسی. معمولاً مصرف قرص ضد بارداری اضطراری با عارضه خاصی همراه نیست، اما بعضی از زنان ممکن است بعد از مصرف آنها دچار مشکل شوند. در صورتی که بعد از مصرف قرص اورژانسی با مشکل حالت تهوع یا استفراغ روبرو شدید، بهتر است قرص را همراه با غذا بخورید یا 30 دقیقه قبل از مصرف آن از قرص ضد تهوع استفاده کنید. به خاطر داشته باشید که نباید از قرص اورژانسی بیش از 3 تا 4 بار در سال استفاده کنید. اگر برای جلوگیری از بارداری با مشکل روبرو هستید، بهتر است با متخصص زنان در مورد انتخاب بهترین روش پیشگیری از بارداری مشورت کنید. در ادامه به بعضی از عوارض قرص اورژانسی اشاره می‌کنیم. حالت تهوع یا استفراغ، حساسیت یا درد سینه، سردرد، درد شکم، سرگیجه، اختلال چرخه قاعدگی، گرفتگی عضلات، افزایش وزن. و اما عوارض قرص اورژانسی برای مردان. قرص ضد بارداری مردانه به جلوگیری از بارداری‌های ناخواسته کمک می‌کند. در حال حاضر روی نسل اول این داروها آزمایش‌های بالینی انجام شده است، اما تحقیقات برای یافتن عوارض آنها در مردان همچنان ادامه دارد. عوارض قرص ضد بارداری برای مردان عبارتند از آکنه، سردرد، اختلال نعوذ خفیف، کاهش میل جنسی، خستگی، افزایش وزن. تداخلات دارویی قرص اورژانسی. مصرف بعضی از داروها یا گیاهان دارویی با قرص ضد بارداری اضطراری تداخل دارد و باعث بروز مشکلات جدی می شود. از این داروها می توان به موارد زیر اشاره کرد: داروهای ضد صرع و ضد سل، گیاه خار مریم، بعضی از آنتیبیوتیک ها مثل ریفامپسین و ریفابوتین، داروهای کاهش دهنده اسید معده مثل امپرازول. چه کسانی نباید از قرص اورژانسی استفاده کنند؟ مصرف قرص اورژانسی برای اکثر افراد مشکلی ایجاد نمی کند، اما اگر یکی از شرایط پزشکی زیر را دارید، نباید از این دارو استفاده کنید: آسم شدید، بیماری قلبی عروقی، وجود لخته خون در دست، پا یا ریه، مشکلات کبدی، فشار خون بالا، میگرن و سردردهای شدید، سرطان سینه یا رحم. و در پایان، قرص اورژانسی باید در یک بازه زمانی محدود استفاده شود تا بتواند احتمال بارداری را کاهش دهد. از آنجا که مصرف این قرص ممکن است با عارضه همراه باشد و اثرگذاری آن به شرایط فرد بستگی دارد، توصیه می شود برای اطمینان بیشتر با متخصص زنان مشورت کنید. برخی سوالات متداول: بهترین زمان مصرف قرص اورژانسی چه موقع است؟ بسته به نوع قرص، بهتر است آن را دقیقاً بعد از رابطه جنسی یا حداکثر 3 تا 5 روز بعد از رابطه مصرف کنید. هرچقدر زودتر این قرص را بخورید، اثر بخشی آن بیشتر خواهد بود. مدت زمان تأثیر قرص اورژانسی چقدر است؟ این قرص ها حداکثر 3 تا 5 روز روی بدن زنان
تأثیر دارند و می توانند جلوی بارداری را بگیرند. آیا بعد از مصرف قرص اورژانسی لازم است از باردار نشدن خود مطمئن شویم؟ بله، بهتر است بعد از مصرف قرص با متخصص زنان مشورت کنید یا تست بارداری خانگی انجام دهید تا مطمئن شوید که باردار نشده اید. آیا مصرف داروهای اورژانسی میتواند باعث ناباروری شود؟ خیر، استفاده از قرص پیشگیری از بارداری اضطراری فقط یک بار روی قدرت باروری زنان تأثیر میگذارد. بنابراین مصرف کوتاه مدت آن نمیتواند باعث ناباروری شود. دوستان عزیز، امیدوارم از این مطلب نهایت استفاده را برده باشید. لطفاً کانال ما را جهت دسترسی به جدیدترین ویدیوها سابسکرایب کنید. موفق و مؤید باشید.